بستری شدن 8 دانش آموز شاهین شهری در بیمارستان به خاطر شیطنت همکلاسیشان که اسپری فلفل با خود به مدرسه برده. یکی از مدارس تهران هم ظاهرا مسمومیت به خاطر خوردن شکلاتی بوده که خب تاریخ گذشته بوده. بمب بدبو در موارد بچه‌ها با استفاده از اون باعث حالا بیشتر تلقی مسمومیت شده. ماجراش چیه خانم دارزی؟ یه بادکنکی بوده که حالا یه بویی ازش بیرون می اومده که باعث میشد که مثلا دانش آموزا سرفه بکنن و اینا، که حالا در واقع جوری بوده که انگار تلقی مسمومیت میشد. انقدر که این بار روانی داشته روی بعضی از دانش آموزا توی این مدت، اونا فکر میکنن که این گاز باعث مسمومیتشون شده. مسمومیت دانش آموزان یک مدرسه در مشکین دشت در فردیس کرج، که خب رئیس آموزش پرورش این شهرستان رو تکذیب کرد و بخشدار مشکین دشت هم گفت که شیطنت دانش آموزا بوده به خاطر اینکه میخواستن مدرسه رو تعطیل کنن. دانش آموزان مدرسه دخترانه خیام در شهر پردیس دچار مسمومیت شدند. در کنار من عامل اصلی این حادثه ناگوار ایستاده. کارتون چیه شما؟ راننده هستم. راننده تانکر. و این در تانکر رو که باز کردی برای چی باز کردی؟ برای تخلیه باید باز کنیم دیگه، هوا تبخیر بشه. نه با خبر شده که چقدر از دختران عزیزمون در این مدرسه مسموم شدن؟ بله. برای این بی احتیاطی که شما انجام دادید. یکی از ساکنان کوچه پرنیان در جنب شهرداری املش صبح امروز یک بطری حاوی سم آفتکش دیازنون که تاریخ مصرف گذشته و مربوط به شالیزارش بود رو به همراه زباله خانگی در کنار کوچهشون قرار میده. بطری تقریبا پر سم، نوشته بود پشتش حشره‌کش. من اون رو برداشتم گفتم این دیگه چند سال اینجا مونده، بریزم دور. پاکبان شهرداری املش هم ساعت 8 صبح امروز برای تفکیک زباله بطری رو برمی‌داره و سم داخل بطری رو در سطح کوچه خالی می‌کنه. سم ریخته شده در خیابان بر اثر گرمای هوا بخار و در فضای منطقه پخش میشه و هوا رو آلوده می‌کنه. این آلودگی هوا به دو مدرسه جنب این کوچه میرسه و مدیران مدرسه به دلیل آلودگی هوا با هماهنگی آموزش و پرورش اقدام به بستن این دو مدرسه میکنند. چند دانش آموز از روی کنجکاوی به محل آلودگی رفته و پس از استشمام گاز دچار سوزش در مجاری تنفسی شدند.